حالا دکتر هوبان به ما گفته که ما نباید کلسیم بخوریم. کلسیم و شیر. شیر بخوریم. کلسیم هم نباید بخوریم اتفاقا. خیلی به بدنمون هرچقدر بیشتر بدیم بدنمون کمتر کلسیم درست میکنه. و اون کلسیم ها چی میشه؟ رسوب میکنه. کلسیفیکیشن رسوب میکنه و ایجاد بیماری های مختلف میکنه. بعدش هم شما به ما گفتین که حالا اول من بگو قانع شدی که لبنیات چیز خوبی نیست؟ من 100% کاملا اصلا حالا فقط به دخترم هم نمیدم، حالا فقط مونده از بقیه دوست و آشناها بگیرم. خب با من میدونم که مطمئنم که کسی دیگه هم نمیخواد دیگه لبنیات بخوره. خودش. ولی ما شما داشتیم برای ما میگفتین که هویج یه چیزی هستش که میتونیم به جایش. بله. ببین دلیل اصلا این که میخوای مثلا کلسیم زیاد بشه چیه؟ این هم باز یک شستشوی مغزی دیگه است که ما فکر کنیم کلسیم یکی از مواد معدنیه که بدن لازم داره. من فکر کردم که کلسیم خیلی مهمه. مهمه، ولی مگنیزیوم هم خیلی مهمه. ولی هیچ وقت نمیشنوی که بگه مگنیزیوم بد لازم داره، در صورتی که مگنیزیوم به مراتب مهمتر از کلسیمه و بسیاری از مواد دیگه هستن در این ساختمان استخوان که فقط کلسیم یکی از همه اوناست. کلسیم، مگنیزیوم، برون، بعد دیگه چیزای مختلف، حالا وارد بحث نمیشیم، که خیلی چیزا هستش که باعث میشه که اون استخوان ساخته بشه. شما فکر میکنین که اگه ما ساپلمنت کلسیم بخوریم چیز خوبیه؟ نه، اکثر مواقع نه. و اگر قراره بخوریم بعد تحت نظر یک متخصص واقعی تغذیه بخوریم، نه اینکه اینا رو ببینین همینجور کلسیم، چون بیشتر اونا کلسیم کربناته. بله، کلسیم کربنات درست مثل همون کلسیمی که توی گچ وجود داره، یا همچنان گچ، یا مثل چاک لایمستون، یا در زمین وجود داره. خب پس شما میگیم ما کلسیم رو از کجا بیاریم؟ بهترین خبری که برای شما دارم و بهترین راهی که ما میتونیم کلسیم بگیریم، اون کلسیمی که کلسیم کربناته. بله. و توی زمین وجود داره. خب بله. اینو به صورت چی در بیاریم؟ قابل جذب. این عمل به چه صورتی انجام میشه؟ گیاهان که ببین این تفلک ها گیاهان چقدر برای ما کار میکنن و مفیدن. بله. که رشد میکنن، ریشهشون توی زمینه. خب این ریشه این گیاهان میگیره کلسیم کربنات رو تحت یک سری فلوئنفالا که حالا هیومیک اسید و فالویک اسید ایناست که میشه کلاس درس بدش که اونا رو اینا این کلسیم کربنات رو تبدیل میکنن به کلسیم بایکربنات. بله. که تقریبا نزدیک به 100% قابل جذب برای بدن انسانه. خب و مملو از مملو میدین یعنی چی؟ نه یعنی سرشار میدین یعنی چی؟ نه اوکی. یعنی شما همش کلمه‌های سخت با من. خب بعد فارسی یاد بگیری دیگه. فارسی ده پر میشه از مواد، پر هست از مواد معدنی که مثلا کلسیم، مگنیزیم و بسیار از مواد دیگه که به مایکرونوتریئنت ها و غیره که برای بدن انسان لازمه. پس یکی از بهترین راه‌ها برای اینکه ما رشدمون بهتر بشه یا رشد بچه‌ها بیشتر بشه و یا ما سلامت‌تر بمونیم و یا به قولی مادر بزرگ شما بله. پوکی استخوانش رو یه مقدار بتونه بهتر بکنه، خوردن ریشه سبزیجات هستش. و این خوردن ریشه نه با این که سرخ کردن یا مگه ریشه رو سرخ می‌کنی شما؟ ببینین مثلا میگم وجتبل رو ما سرخ می‌کنیم یا مثلا نه. همیشه تا وجتبل رو ما خب ببینیم ریشه ها نه مثلا هویج تروب بعضی از تروب‌ها یا مثلا چغندر یا شلغم با اجازه دکتر مثلا تروب که شما میگی مامزوگ من تروب رو میذاره تو آب میجوشونه. خب این ولی خاصیتش داره از نه شاید برای همین بیچاره پوکی استخوان گرفته. به حال میخواین که من میدونم که شما خیلی را میخواین همه بله. بهتر نه همه چی را، ولی اتفاقا حالا صحبت کردی بعضی از سبزیجات هستن که اتفاقا بهتره یک کوچولو بخار بشن استیمشون بکنی. بله. سبزیجاتی که برگ رنگ سبز تیره دارن مثل کیل. بله. خب عاشق کیل. کیل خیلی چیز خوبیه، خیلی هم مفیده. اگر کیلو یه کوچولو بخارش بکنی یه سری از موادش بیشتر قابل جذب میشن. واو آره. خب پس یکی از بهترین راهایی که مواد معدنی و مواد غذایی و خیلی چیزا به ما برسه چه ریشه گیاهان هست، مثل هویج، مثل شلغم، مثل تروب، مثل چغندر
مثل دایکان یا پارسلی، نمیدونم چیز پارسلی خودش جعفری هم ریشه‌اش رو میشه خورد. واو. شبیه هویج هم هست. ما ریشه ها رو هیچ وقت نمیبینیم تو مغازه ها. چرا؟ هویج و اینا رو که به هر حال میبینیم، ولی بعضی ریشه. منظور شما از ریشه این؟ بله، حتی ریشه کرفس که یه شکل خاص. ببینید من همیشه میگم اونو میزنم میندازم. نه خب اون وسطش میخورم. آره ریشه ها خیلی حالا تا اینجا رو داشته باشین چون وقت دوباره داره تموم میشه، دارن اشاره میکنن. بله. تا اگر شد بیشتر راجع به موضوعی دیگه میتونین راجع به کوکی و استخوان و غیره بیشتر اونو بشکافیمش. من هنوز خیلی برای شما سوال دارم.